بچه جون سلام. یکی بود یکی نبود، جزو هر چه دیگه قصه بود. قصه در قصه و قصه های بسیار او را از یادها برده بود. در دیاری دور و در قلعه بلند شاهزاده‌ای ترک دنیا کرده بود. اونهایی که به این قصه باور داشتن هستی را در بالا رفتن از پله های آن قلعه می دیدن. می گفتن کسی که شاهزاده را دیده در بازگشت وقتی به یکی از اونهایی که در حال بالا رفتن میرسه قصه ای میگه. از این رو هر موقع که خود را در حال قصه گفتن میدیدن بر این باور بودن که آن منشان که شاهزاده را دیده در حال قصه گفتنه و هر بار قصه ای رو میشنیدن بر این باور بودن که آن منیه که به طرف دیدار شاهزاده میره. عده‌ای از اونا آرزو و عده‌ای هم ترس داشتن که قصه ناشنیده و ناگفته‌ای براشون باقی مانده نباشه. عده‌ای از اونا آرزو داشتن و عده‌ای هم ترس که قصه ناشنیده و ناگفته‌ای براشون باقی مانده نباشه. بچه ها جون، در شهر تورنتو بانویی زندگی میکنه که اکثرا ایشونو به عنوان لیلی میشناسن. بعضی ها ایشون رو لیلی جان یا خودمونی‌تر لیلی جون، بعضی هم خاله لیلی و من هم البته با اجازه ایشونو خاله قصه گو صدا میکنم. هم از اون جهت که قصه های زیادی برای گفتن داره، هم از اون لحاظ که هرچی که بر زبونی میاره برای من یکی که عاشق قصه گفتن و قصه شنیدنم به قصه دلنشین و قصه‌ای که قصه نیست مبدل میشه. یک شنبه گذشته، اون شبی که فرداش ماه تمام بود، من در مسیر بالا رفتن و خاله قصه گو در مسیر پایین اومدن قصه واقعی رو از سرزمین واقعی کوتوله ها برام تعریف میکنه. بچه ها جون، ما وقتی که میگیم قصه واقعی منظورمون چیه؟ مگه قصه میتونه واقعی باشه؟ اگر هم واقعیه پس چرا اسم قصه رو روش میذاریم؟ به نظر من همش بستگی داره که ما با هستی و زندگی چگونه برخورد میکنیم. برای من همانطور که اول همین قصه گفتم، جز او هرچه دیگه قصه است. برگردیم به قصه واقعی لیلی جون. قصه مرد قد بلندی که زندگی در دیار کوتوله ها خمش کرده بود. این که چقدر خم شده بود رو میسپرن به هر کسی که خودش بعد از شنیدن این قصه تشخیص بده که این مرد قد بلند آیا در حد سر و یا کمر خم شده و یا اینکه به زانو نشسته و یا سر به سجده داره. البته آنهایی که قصه قبلی منو شنیدن میدونن که منظور من چیه.
خوب میشد که هر قصه توسط صاحب قصه گفته میشد. خوش به حال اونهایی که قصه ها رو دست اول میشنوند. برای همین فضلی عزیز تقاضا میکنن که قصه واقعی مرد قد بلند در سرزمین واقعی کوتوله ها رو با زبان شیرین خودش برای ما تعریف کنه. بچه ها جون، تا قصه بعدی شما رو به خدا میسپارم. وعده ما همینجا و با همین حال.